سلام خوشگل بله ها، چطورین؟ نمیدونم امروز چندمه، اصلا هم مگه مهمه که چندمه وقتی که تعطیلاته. نمیدونم چی بگم، انقدر گرفتم اصلا یه چند روزیه که خیلی حال و حوصله ندارم. خودم هم میدونم چرا، به خاطر اینه که پریودم. بعد وقتی که پریودم غم عالم میریزه رو دلم و همه اینا ولی بیاید یه لطفی به خودتون بکنید، یه لطفی به چشمتون، به گوشتون و قلب و احساساتتون بکنید و این سریالی که من میگم رو نگاه بکنید. وقتی زندگی به من نارنگی میده، یه سریال کره‌ایه. ببین یه جاهایی از قلب تو لمس میکنه، قلقلکت میده که یادت رفته بوده که اونجاها وجود داره. یه حسایی دوباره تو زنده میشه که قشنگ پرتت میکنه تو بچگی. یه جعبه دستمال کاغذی بذارید جلوتون دیگه، چه توی لحظات خوبش چه توی لحظات غمگینش قراره که گریه کنید. حالا نمیدونم، شاید من چون که یه کمی هورمونام الان بالا پایینه خیلی گریه کردم، ولی 100% بهتون پیشنهاد میکنم. من خودم الان قسمت 7م، حتما بشینید نگاه کنید. خیلی لذت بخش این سریال، خیلی معنی واقعی زندگی، اون چیزای کوچولو، اون سختی هایی که همشون فراموش شدن. ببینید دیگه حتما. فضیلت های ناچیز، میخوام پارت آخرش رو براتون بخونم و دیگه این کتاب رو تموم کنیم و به هم بگید که چی بخونم براتون. شروع کنیم نمیدونم یه دوره کاموخانی، آلبر کامو بخونیم، کافکا بخونیم، نمیدونم اصلا رمان بخونیم، هر چی که دوست دارید. خودم نظرم روی کاموه. حالا شما بگید، برام کامنت بکنید، حتما به هم بگید که چی بخونم. فضیلت‌های ناچیز. تا آنجا که مربوط به تربیت بچه ها می شود، فکر می کنم که به آنها نباید فضیلت‌های ناچیز بلکه باید فضیلت‌های بزرگ را آموخت. نه صرفه‌جویی را که سخاوت را و بی‌تفاوتی نسبت به پول را، نه احتیاط را که شهامت و حقیر شمردن خطر را، نه زیرکی را که صراحت و عشق به واقعیت را، نه سیاست بازی را که عشق به هم نوع و فداکاری را، نه آرزوی توفیق را که آرزوی بودن و دانستن را. به به. اما معمولا برعکس عمل می‌کنیم. در آموختن احترام به فضیلت‌های ناچیز شتاب می‌کنیم و بر آن تمام قواعد تربیتیمان را بنا می‌کنیم. بنابراین راحت‌ترین راه را انتخاب می‌کنیم، چون که فضیلت‌های ناچیز هیچ خطر مادی در بر ندارد، بلکه برعکس حفظ منافع می‌کند. از آموزش فضیلت‌های بزرگ سر باز می‌زنیم و با وجود این به آنها عشق می‌ورزیم و دلمان می‌خواهد که فرزندانمان آنها را دارا باشند. چقدر راست میگه. حسین میگه که اصلا ما لازم نیست بچه‌هامون رو تربیت بکنیم. چه تربیتی؟ مگه بچه‌ها مال ما هن؟ که مگه ما مالک اوناییم که ما بخوایم اونا رو هر جوری که دوست داریم تربیت بکنیم؟ ما خودمون باید درست زندگی بکنیم، اونا خودشون میبینن و بار میان و بزرگ میشن. همین. اما امیدوار میمانیم که در آینده به طور خودانگیخته در روح آنان پدید آید و به طور غریزی کسبشان کنند، در حالی که آنهای دیگر ناچیزها به نظرمان محصول تعمق و حساب و کتابند و بنابراین فکر میکنیم که قطعاً باید آموزش داده شوند. در واقع تفاوتش فقط ظاهری است. فضیلت‌های ناچیز هم از عمق غریزه‌مان سرچشمه میگیرد، از غریزه دفاع، اما در آنها عقل وکیل کارآزموده امنیت شخصی سخن میگوید، قضاوت میکند و مباحثه میکند. فضیلت‌های بزرگ از غریزه‌ای که عقل در آن سخن نمیگوید فوران میکند، غریزه‌ای که به نظرم به سختی میتوان بر آن نامی گذاشت و صلاح ما در آن غریزه خاموش است و نه در غریزه دفاعمان که استنتاج میکند، قضاوت میکند و با استدلال مباحثه میکند. این آرامسو بندازم دور. ببخشید، معذرت خواهی. چقدر راست میگه. این فکر یاد بچگیامون بیافتیم. وقتی که میخواستیم بریم بیرون، مثلا مامانمون میگفت بریم مثلا تا خیاطی، تا بقالی، نمیدونم تا هر جا. بعد ما دست مامانمون رو میگرفتیم، هیچ ایده‌ای هم نداشتیم که قراره از کدوم خیابون بره
تاکسی چجوری اصلا نمی‌دونستیم چجوری قرار برسیم به اون خیاطی، ولی با اطمینان 100 حاضر می‌شدیم دست مامانمون رو می‌گرفتیم و همینجوری می‌رفتیم. و اون به نظرم این مثال خیلی خوبیه برای گوش دادن به قلبمون. یعنی اگه ما با قلبمون بخوایم تصمیم بگیریم و زندگی بکنیم، اصلا لازم نیست هیچ حساب کتابی بکنیم. دستمون رو میذاریم تو دست قلبمون و راه درست رو نشونمون میده. با امنیت میریم و برمیگردیم. همه فکر میکنن که باید با عقل تصمیم بگیری و برداشت اشتباهی از قلب دارن. فکر میکنن قلب یعنی همون نوسانات احساسی که چه میدونم هر وقت که با اونا تصمیم بگیری قطعا نتیجه بدی خواهد داشت، در صورتی که اون کار ذهنه. بچه‌ها ذهن رو اگر که یک کامپیوتر ما حساب بکنیم و بخوایم یه تصمیمی بگیریم برای یه کاری، بر اساس دیتاهایی که تا الان توش بوده راه حل احتمالی رو به ما میده دیگه. نتیجه احتمالی رو میذاره جلوی ما و اون نتیجه احتمالی چیه؟ برآیند تمام تصمیمات گذشته ماست. یعنی دیتای خارج که نداره، ما داریم خودمون رو وصل میکنیم به ذهنمون که ذهنمون متصل به دیتاهایی که از قبل از زندگی ما، تصمیمات ما و انتخابات ما داشته. پس قطعاً نتیجه‌ای که به ما میده، نتیجه احتمالی که میده به ما و میگه اگه این تصمیم رو بگیری اینجوری میشه، یه تصمیمیه که برآیند میانگین همه تصمیماتی که ما تا الان گرفتیم. ولی اگه یاد بگیریم که به قلبمون گوش بدیم، اون موقع قلبمون رو به یک منبع بی‌نهایت وصل کردیم و اون موقع است که معجزه اتفاق میفته. اون موقع است که یه چیزی میشه که میگیم وای خدای من اصلا احتمال نمیدادم انقدر اتفاق خوبی بیفته. اون آدمی که اون موقع بهش نیاز داری قراره کارتو راستوریس بکنی، یهو سر راهت قرار میگیره، چون که خودتو دیگه محدود نکردی به انتخاب‌های گذشته. حالا بریم ببخشید زیاد وسطش حرف میزنم. تربیت چیزی نیست جز رابطه‌ای که ما با فرزندانمان برقرار می‌کنیم، فضایی که در آن احساسات، غرایز و افکار شکوفا می‌شود. حالا من باور دارم که فضایی تماماً برتافته از احترام برای فضیلت‌های ناچیز به طور نامحسوسی به عداوت و یا ترس از زندگی بیانجامد. فضیلت‌های ناچیز به خودی خود هیچ ربطی به عداوت یا ترس از زندگی ندارند، اما در مجموع و بدون فضیلت‌های بزرگ ایجاد فضایی می‌کند که دارای عواقبی است. نه اینکه فضیلت‌های ناچیز فی نفسه قابل نکوهش باشد، بلکه ارزش آنها در درجه دوم است و نه بسیار ضروری. آنها نمی‌توانند بدون آنهای دیگر به تنهایی وجود داشته باشند و به تنهایی بدون آنهای دیگر غذای مختصر برای طبیعت انسان محسوب می‌شوند. انسان طریقه اعمال فضیلت‌های ناچیز را در حد متوسط و وقتی که کاملا لازم الاجراست می‌تواند در اطراف خود بیابد و فوراً درک کند. چون که فضیلت‌های ناچیز موضوعی بسیار همگانی و معمولی بین انسان هاست، اما فضیلت‌های بزرگ در هوا وجود ندارد و میبایست اولین جوهره رابطه ما با فرزندانمان باشد. اولین پایه تربیت به علاوه بزرگ میتواند کوچک را هم در بر بگیرد، اما کوچک طبق قانون طبیعت به هیچ وجه نمیتواند بزرگ را در بر بگیرد. بیفایده است که سعی کنیم در روابطمان با فرزندانمان رفتار والدینمان نسبت به خودمان را در نظر بگیریم و تقلید کنیم. دوره جوانی و کودکی ما زمان فضیلت‌های ناچیز بود، بلکه زمان فضیلت‌های ناچیز نبود، بلکه زمان کلمات محکم و پرسر و صدا بود. اما به تدریج ماهیت اصلی خود را از دست داد. حالا زمان کلمات آرام و ملایم است که شاید تحت لوای آن آرزوی توفیق دوباره شکوفا شود. آرزوی نامطمئن و سرشار از ترس و تمسخر. بدین ترتیب خود را به ملاحظه و هوشیاری مجهز می‌کنیم. والدین ما نه ملاحظه را می‌شناختند و نه هوشیاری را. ترس از تمسخر را نمی‌شناختند، غیر منطقی و نامربوط بودند. اما هرگز متوجه این موضوع نمی‌شدند. مدام حرف‌های متناقض می‌زدند، اما هرگز نمی‌پذیرفتند که تناقض می‌گویند. از چنان تحکمی در رابطه با ما سود می‌جستند که ما اصلاً قادر به استفاده از آن نیستیم. شدت قوانینشان را که فکر می‌کردند از بین نرفتنی است با تمام قدرت بر ما تحمیل می‌کردند. با کلماتی گوشخراش گوشمان را کر می‌کردند. بحث ممکن نبود، چون به محض اینکه شک می‌بردند اشتباه کردند دستور می‌دادند ساکت شویم. مشت روی میز می‌کوبیدند و اتاق را به لرزه در می‌آوردند. چقدر توپق می‌زنم، خیلی ببخشید.
ما آن رفتارها را به یاد داریم، اما نمیتوانیم آنها را تقلید کنیم. ممکن است خشمگین شویم، مثل یک گرگ زوزه بکشیم، اما در نهایت پس از آن زوزه گرگ حقحقی هست پرهیجان، صدای بعبع یک بره. بنابراین ما مقتدر نیستیم، سلاخی نداریم. اقتدار در ما دروغ و یک تظاهر است. بسیار آگاهیم از ضعفمان، بسیار دلتنگ و نامطمئن، بسیار مطلع از بی‌منطقی و نامربوط بودنمان، بسیار مطلع از عیوبمان. داریم سر میخوریم یا توهم زدم؟ نمیدونم. درونمان را بسیار نگاه کرده ایم و در خودمان چیزهای بسیاری دیده ایم. چون که اقتدار نداریم میبایست رابطه دیگری برقرار کنیم. امروزه که بحث و گفتگو بین والدین و فرزندان ممکن شده است، ممکن اما همواره سخت، همواره سرشار از پیش‌داوری‌های متقابل، از خجالت و خودداری از بروز احساسات، ضروری است که خودمان را در این گفتگوها آشکار کنیم که چه کسی هستیم، ناکامل، با این اعتقاد که آنها فرزندانمان به ما شباهت ندارند و قوی‌تر و بهتر از ما هستند. از آنجایی که همه هر کدام به طریقی تحت ستم مسئله پول هستیم، اولین فضیلت ناچیزی که به فکرمان میرسد یاد دادن پسنداز به فرزندانمان است. یک قلک به آنها هدیه می‌کنیم و توضیح می‌دهیم که جمع کردن پول به طریقی پس از ماه‌ها زیاد می‌شود و یک عالم پول و چقدر زیباتر از خرج کردن است و چقدر زیباست که در مقابل میل به خرج کردن مقاومت کرد تا سرانجام بتوان چیزی با ارزش خرید. یادمان می‌آید که در دوران کودکیمان یک قلک مشابه دریافت کردیم، اما فراموش می‌کنیم که مزه پول جمع کردن در دوران کودکی ما مثل امروز وحشتناک و کثیف نبود، چون پول هر چه زمان می‌گذرد کثیف‌تر می‌شود. بنابراین قلک اولین اشتباه ماست. در برنامه تربیتیمان یک فضیلت ناچیز قرار گرفته است. آن قلک سفالی با قیافه بی خطر به شکل گلابی یا سیب برای ماه‌ها در اتاق فرزندانمان ساکن می شود و آنها به حضور آن عادت می کنند. به لذت انداختن پول در شکاف آن روز به روز عادت می کنند. عادت می کنند به پول جمع شده در داخل آن که آن تو در خفا و در تاریکی مثل دانه در بطن زمین رشد می کند. به پول علاقه‌مند می شوند. ابتدا با معصومیت، همانطور که علاقه‌مند می شویم به تمام چیزهایی که به لطف همت ما رشد می‌کنند، گیاهان یا حیوانات، و مدام اندیشیدن به آن شیء ارزشمندی که در یک ویترین دیدند و همانطور که به آنها گفته ایم امکان خریدش با پولی که این گونه اندوخته شده است وجود دارد. وقتی که قلک سرانجام شکسته شد و پول خرج شد، بچه‌ها احساس تنهایی و غم می‌کنند. دیگر پولی در اتاق محفوظ در شکم سیب نیست و دیگر رنگ صورتی سیب هم وجود ندارد. در عوض شیئی وجود دارد که مدت‌ها در ویترین با علاقه زیر نظر بوده است و ما اهمیت و ارزشش را تحسین کرده بودیم. اما حالا در اتاق پس از آن همه انتظار و پول زیاد خسته کننده و ساده به نظر می‌آید. بچه‌ها از این دلشکستگی نه پول را بلکه همان شیء را متهم می‌کنند. چون که پول از دست رفته تمامی وعده‌های فریبنده خود را در ذهن حفظ می‌کند. بچه‌ها تقاضای یک قلک نو خواهند کرد و پول‌های تازه‌ای برای اندوختن و افکار و توجه بیهوده‌ای را متوجه پول خواهند کرد و پول را به اشیا ترجیح خواهند داد. بد نیست که دچار دلشکستگی شده باشند. این بد است که خود را بدون همراهی پول تنها احساس کنند. چه کار بدی می‌کردن مامان باباهامون. اینکه قلک بهمون میدادن. نباید پسنداز را آموزش دهیم. باید به خرج کردن عادت دهیم. باید همیشه کمی پول به بچه‌ها بدهیم. مبالغ کوچک بی اهمیت برانگیختنشان برای بلافاصله خرج کردن و آنطور که دلشان می‌خواهد. وسوسه زودگذر را تعقیب کردن. بچه‌ها چیزهای بی‌ارزشی خواهند خرید که زود فراموششان خواهند کرد. همانطور که فوراً پول خرج شده را به سرعت و بی تعمق فراموش خواهند کرد. پولی را که به آن علاقه‌مند نشده بودند. با یافتن آن خرت و پرت‌ها در دستشان که به زودی شکسته خواهد شد، بچه‌ها کمی افسرده خواهند شد، اما به سرعت فراموش خواهند کرد. همان افسردگی را، همان خرت و پرت‌ها را و همان پول را. حتی پول را به چیزی گذرا و احمقانه ربط می‌دهند و فکر می‌کنند که پول احمقانه است، چرا که این فکر مقتضای دوران کودکی است. بهتر است که بچه‌ها در سالهای اول زندگیشان بدون اینکه پول را بشناسند زندگی کنند. گاهی این موضوع اگر خیلی فقیر هستیم غیر ممکن است و اگر خیلی پول داریم سخت است. با وجود این وقتی خیلی فقیریم، وقتی پول به شدت وابسته به موضوع حیاتی روزمره است، مسئله مرگ و زندگی، آن وقت پول در چشمان یک کودک تبدیل به غذا، زغال یا لباس می شود.
که در این صورت روحش را مخدوش نمی کند. اما اگر متوسط هستیم، نه پولدار و نه فقیر، مشکل نیست که بگذاریم یک بچه در کودکی بدون اینکه خوب بداند پول چیست و اصلا با آن دقت کند زندگی کند. اما با وجود این ضروری هم هست که نه خیلی زود و نه خیلی دیر این ناآگاهی را از بین ببریم. و اگر دارای مشکلات اقتصادی هستیم، ضروری است فرزندانمان را نه خیلی زود و نه خیلی دیر در جریان قرار دهیم. بنابراین درست آن است که در نگرانی‌های ما و دلایل ما برای خرسندی و برنامه‌های ما و تمام آن چیزی که مربوط به زندگی خانوادگی می‌شود سهیم شوند و عادتشان بدهیم که پول خانوادگی را مانند چیزی که به طور مساوی متعلق به ما و آنهاست تلقی کنند، نه اینکه فقط برای ما و نه برای آنها و یا بالعکس. می توانیم حتی دعوتشان کنیم که محتاط باشند و برای پولی که خرج می کنند هوشیار باشند و دعوت به این طریق برای پسنداز دیگر حرمت گذاشتن به فضیلتی ناچیز نیست. دعوتی مبهم به چیزی نیست که مثل پول خود به خود دارای شایستگی باشد، بلکه یادآوری است به بچه‌ها که پول چندانی در خانه نیست. دعوتی است که احساس کنند بزرگند، مسئول در قبال چیزی که متعلق به ما و به آنهاست، چیزی نه به طور خاصی با و نه دوست داشتنی اما جدی، چون که وابسته به نیازهای روزمره ماست، اما نه خیلی زود و نه خیلی دیر. و راز تربیت در تخمین زمان نهفته است. بچه‌ها صفحه 112 اینقدر دارم توپق میزنم خجالت میکشم بقیه‌شم بخونم. یه پارت دیگه 2 صفحه اینا مونده، توی ویدیوی بعدی براتون میذارم، شایدم اصلا نذارم، میخونمش ببینم اگه باحال بود براتون درست بخونم، نه اینجوری پر از توپق. اصلا نمیدونم، چشمام بچه‌ها همچنان درد میکنه. ولی راجع به پول اصلا ما رابطه خوبی با پول نداریم، اصلا نداریم. یعنی ما شدیم برده پول، از پول استفاده نمی کنیم و دروغ گفتن، میدونی یه سری حد و مرزها باید داشته باشه آدم، که آقا هممون داریم کار میکنیم دیگه، خب هممون هم کار میکنیم که در ازاش پول دریافت کنیم. یه سری حد و مرزها، مثلا نمیدونم من یه جایی یه فرصتی پیش میاد به خاطر مثلا 3 میلیون تومان پول بیشتر دروغ بگم. خب وقتی این کارو میکنیم داریم یک پیامی به دنیا و به کائنات ارسال میکنیم، میگیم که دنیای عزیز حد من 3 میلیون تومنه، من به خاطر 3 میلیون تومان دارم پا میذارم روی تمام ارزشام و اون اینو دریافت میکنه. یعنی تمام سیگنال هایی که ما میفرستیم رو دریافت میکنه. نمیدونم که باور دارید یا نه که ما اصلا ماده نیستیم، ما انرژیم و دنیا هم پر از انرژی و انرژی روی انرژی اثر میذاره. و وقتی که ما ارزش هامونو به خاطر پول زیر پا بذاریم داریم حد و حدود مشخص میکنیم. توی روابط دیدی چه میدونم طرف اولین بار یه حرف بد بهت میزنه تو هیچی بهش نمیگی، میگه خب این اوکیه دیگه، من فوشه رو به این ببندم، هرچی تو داری حد خودتو به طرف نشون میدی، میگی من بهم توهین بشه مشکلی ندارم. پولم همینه، هیچ وقت ارزشامون رو نباید به خاطر پول زیر سوال ببریم. هیچ وقت نباید همه کاری به خاطر یه ذره پول بیشتر بکنیم. فکر کن حالا هرچی مبلغم پایین‌تر باشه به خاطر 500,000 تومان بیشتر، به خاطر 1 تومن بیشتر، این دیگه قشنگ اینجوری میشه دیگه. یعنی حدت قشنگ مشخص میشه. بعد برای بیشتر از 3 میلیون تومان درآوردن از اون به بعد جونت باید بالا بیاد، ولی بازم نمیشه مگر یه دروغ گنده تر بگی. رابطمون رو باید با پول درست بکنیم. پول همه چیز نیست، پول همه چیز نیست. من پولدار نیستم که دارم این حرفو میزنم. پول همه چیز نیست. همین دیگه. اصلا چیزم لالم، اصلا نمیدونم کجا. گریم هم نمیاد. یعنی سریال رو که نگاه کردم گریه کردم، همینجوری بشینم گریم نمیاد. آخه دلیلی برای ناراحتی ندارم. آخه واقعا همه چی خوبه، فقط یکمی گرفتم و این گرفتگی رو میشینم حسش میکنم. یعنی قشنگ اینجوری میاد تو، میره توی قلبم، قشنگ اون احساسا رو همه رو تجربه میکنم، ولی در کل همه چی خوبه. صدای پرنده ها رو میشنویم. مدیتیشن کردم قبلش، الان خیلی حالم بهتره. مدیتیشن کنید، خواهش میکنم مدیتیشن کنید. یه هفته مدیتیشن کنید، 10 روز مدیتیشن کنید. اگر چیزی عوض نشد دیگه نکنید.
تراپی میرید، پول تراپی میدید، نمیدونم همه کاری میکنیم، بی خودی میریم خرید غیر ضروری با آدمایی که لزومی نداره باشون در ارتباط باشیم رو میندازیم که بریم بیرون که حالا هوا، همه کاری میکنیم. آقا مدیتیشن هم بکنیم ببینیم چی میشه. 10 روز دوستتون دارم بسیار زیاد. کاش این تعطیلات زودتر تموم شه. نمیدونم تموم شه چی میشه، نمیدونم بچه، خیلی دارم چرت و پرت میگم. نه پس من میرم. سابسکرایب یادتون نره، لطفا بگید که چه کتابی رو از کی دوست دارید بخونم. قول میدم دیگه مثل امروز انقدر توپق نزنم، ببخشید واقعا. دوستتون دارم، مواظب خودتون باشید. سابسکرایب یادتون نره، کامنت یادتون نره، لایک یادتون نره. مرسی که حمایت میکنید، به من انگیزه میدید و قربونتون برم دیگه.